وقتی که تکنولوژی به کمک ما میاد و باعث میشه یک پرونده حل نشده جنجالی بالاخره بعد از سالها حل بشه. سلام، من نسرین هستم و اینجا براتون پرونده های جنایی ایرانی و غیر ایرانی تعریف میکنم. با اینکه به تازگی چنلم توی یوتیوب رو شروع کردم، اما از قدیمی های اینستاگرام توی این ژانر هستم و در صورتی که دوست دارید میتونید به پیج من توی اینستاگرام هم سر بزنید و اونجا هم پرونده های جنایی رو ببینید و بخونید. وقت رو تلف نمی کنم، بریم سراغ پرونده امروز. پرونده امروز مربوط میشه به سال 2017. ابی که اسم کاملش ابیگیل هست متولد سال 2003 و لیبی که اسم کاملش لیبرتی روز هست متولد سال 2002 بودن. دو تا دوست صمیمی که توی شهر کوچیک به نام دلفی یا دلفا زندگی میکردن. اینقدر شهر کوچیکیه که تقریبا نزدیک به 3000 نفر جمعیت داره. ابی 13 ساله با مادرش و خانواده مادریش زندگی میکنه و لیبی 14 ساله با پدر بزرگ و مادر بزرگش زندگی میکنه. همینطور ابی 3 ساله که عضو ثابت تیم والیبال مدرسه شونه. لیبی هم مثل ابی عاشق ورزش بود و عضو تیم سافتبال مدرسه شون. این دوتا دوستای صمیمی هم بودن. یکی از دلایلی که باعث نزدیک شدن ابی و لیبی به هم دیگه شد همین علاقهشون به ورزش بود. اینا اینقدر به هم دیگه صمیمی بودن که تمام تایم داخل و خارج مدرسه رو با هم دیگه میگذروندن. خیلی شبا خونه هم دیگه میخوابیدن. تفریحای خارج از شهرشون رو با هم دیگه انجام میدادن و کلا تمام زندگیشون رو یه جورایی میشه گفت با هم دیگه میگذروندن. اما اتفاق تلخ پرونده امروز توی تاریخ 13 فوریه 2017 رخ میده. اون روز هم مثل تمامی روزهای دیگه لیبی و ابی با هم دیگه قرار گذاشته بودن و توی خونه ابی با هم دیگه مشغول صحبت بودن. که لیبی میاد پیشنهاد میده، میگه بیا از خونه بزنیم بیرون، با اینکه توی فوریه هوا خنکه اما امروز انگار هوای ذره گرمه و میتونیم بریم یه گشت و گذاری کنیم. لیبی بهش پیشنهاد میده که بیا بریم سمت پل مونون و اونجا عکاسی کنیم. بخوام در مورد پل مونون یه ذره بهتون بگم، یعنی باید بهتون بگم که یه پیش زمینه‌ای داشته باشید. پل مونون یه پل تاریخی، یعنی یک جاذبه تاریخی توی اون منطقه به حساب میاد. خارج از شهر قرار داره و تقریباً وسط جنگله. این پل سال 1891 ساخته شده، چوبیه و حدود 19 متر از زمین ارتفاع داره. یک مسیر جذاب داره برای پیاده روی، اما به خاطر اینکه یه ذره پرته و وسط جنگله، رفت آمد بهش یه ذره خوب دشواره و اینجوری نیست که شما مثلا هر موقع بهش سر بزنید اونجا شلوغ و پر آدم باشه. نه، معمولا اونجا خلوته. نهایتا شما یک یا دو دونه آدم اون اطراف ببینید. اون روز ظهر بچه‌ها از خونه خارج میشن و میرن سمت پل مونون. ساعت 2:07 لیبی یک عکس از ابی روی پل میگیره و اونو توی اسنپ چت منتشر میکنه. ساعت میشه 5 بعد از ظهر. پدر بزرگ مادر بزرگ لیبی میبینن که لیبی برنگشته خونه، نگرانش میشن، با منزل ابی تماس میگیرن. آنا مادر ابی میگه که ابی هم خونه نیومده و خب هر دو خانواده یه ذره دلشوره میفته به جونشون. ما میشن با هم دیگه میرن سمت پل، چون خبر داشتن که دخترها رفتن اونجا و اصلا عکس بچه‌ها رو دیده بودن، کلا هم اطلاع داشتن. میرن سمت پل دیگه، کم کم داشته هوا تاریک میشده، یه ذره بچه‌ها رو صدا میزنن، اینور اونور رو نگاه میکنن، اما خب نه خبری از لیبی بوده، نه خبری از ابی بوده و نه وسیله‌ای از بچه‌ها اون اطراف وجود داشته. مطابق معمول که مطمئنم همتون میدونید، پلیس اول توجهی نمیکنه، میگه 2 تا بچه نوجوانن، حالا یه جایی رفتن، شلوغش نکنید، برمیگردن. اما به اصرار پدر بزرگ لیبی جستجو رو یه ذره جدی میگیرن. شب توی تاریکی که کلا بیخیال میشن، نمیگردن. فردا صبحش دوباره شروع میکنن اطراف پل رو میگردن و حدود ساعت 1 ظهر توی فاصله کمتر از 1 کیلومتری از پل متاسفانه جسد لیبی و ابی رو پیدا میکنن. همونطور که بهتون گفتم، شهر دلفا یا دلفی یه شهر خیلی کوچیک بود، بنابراین زیاد جرم و جنایت توش اتفاق نمیافتاد. داشتن سابقه قتل و
جنایت. اما اینجوری نبود که آمار جرم و جنایت بالا باشه و مردم براشون شنیدن یک قتل اتفاق رایجی باشه. و کلاً هم سیاست پلیس توی این پرونده مخفی نگه داشتن تمام جزئیات قتل بود. یعنی نه چیزی در مورد اینکه بچه‌ها چطور به قتل رسیدن منتشر کرد، نه عکسی حتی به خانواده ها نشون داد، نه لوکیشن رو دقیق گفت و نه حتی گفتش که توی صحنه جرم چه مدرک هایی پیدا شده. کلا هیچی نگفتن. البته آخر پرونده بهتون جزئیات رو میگم، اما میخوام توی تایملاین خود پرونده باهاتون پیش برم. علت این که پلیس این سیاست رو پیش گرفته به خاطر اینه که راحت‌تر بتونه قاتل رو پیدا کنه. چون وقتی جزئیات صحنه جرم و نحوه قتل رو ما رسانه‌ای کنیم، هر کسی چه گناهکار چه بیگناه خب یکسان خبر داره دیگه و اینجوری توی بازجویی نمیتونن مچ اون قاتل رو بگیرن. وقتی یه سری دیتیل منتشر نشده باشه، پلیس نشسته داره با یک مظنون صحبت میکنه، اون مظنون یک چیزی از دهنش میپره، یه سوتی، یه نکته در مورد صحنه جرم که خب رسانه‌ای نشده و هیچ کس جز پلیس و قاتل نمیدونه و اینجوری دستگیر کردن قاتل و پیدا کردنش خب کار خیلی راحت تر و منطقی تری هست. اما بعد از 3 روز پلیس میاد یک ویدیو رو رسانه‌ای میکنه. ویدیو چی بوده؟ مثل اینکه وقتی که لیبی و ابی روی پل وایستاده بودن متوجه میشن که یک مرد مشکوک داره از روبرو میاد سمتشون. لیبی اون لحظه به محض اینکه حس کرده این پیرمردی که داره از روبرو میاد مشکوکه، موبایلشو در میاره و یواشکی از راه رفتن این آقا که داره میاد سمتشون فیلم گرفته. این فیلم رو چند ثانیه بیشتر نیست، یعنی اول و آخرش رو کات کردن به خاطر اینکه مثل اینکه این مرد بهشون که میرسه خیلی هم پیر نیست، حالا من میگم پیرمرد، این آقا که بهشون میرسه مثل اینکه درگیر میشن و صداهای تلخی توی ویدیو وجود داره که پلیس نمیخواسته رسانه‌ایش کنه. بنابراین فقط چند ثانیه از راه رفتن این آقا رو ما داریم به علاوه یک صدایی که با خیلی ولوم پایین میگه که برید پایین تپه یا پایین تپه، پایین اون پایین، یه همچین چیزی میگه. شبیه چه کسی هست؟ هر کسی هر اطلاعاتی داره لطفاً بیاد به ما بگه، چون 100% این ویدیویی که دارید میبینید ویدیوی قاتله. یک طرح، یک نقاشی همینجوری تخمینی هم از چهره این آقا ترسیم میکنن و خب اونو هم توی تلویزیون پخش میکنن، کاغذش رو چاپ میکنن، روی دیوارها میزنن و نهایتاً هم یک مبلغ بسیار بالایی رو برای جایزه تعیین میکنن. هر کسی که بتونه سرنخی در مورد این قاتل به پلیس ها بده. اینکه این ویدیو چجوری به دست پلیس رسیده هم خیلی جالبه. لیبی اونقدر اون لحظه تونسته به اضطراب خودش غلبه کنه و واقعا مغزش کار کرده که نه تنها این ویدیو رو گرفته، بلکه اون لحظه‌ای که با اون مرد درگیر میشن موبایلش رو یواشکی میندازه پایین پل تا وقتی که پلیس یا خانواده‌اش میان اون محل رو بگردن این موبایل رو پیدا کنن و ویدیو رو ببینن. واقعا دمش گرم، چقدر دختر باهوشی بوده. حالا میرسیم به بررسی‌های پلیس و مظنونینی که این پرونده داره. اولین مظنون آقای لوگان هست که اجساد بچه‌ها توی مزرعه‌اش پیدا میشه. مزرعه این آقا یه حالتی داشته که خیلی مکان راحتی برای عبور و مرور نبوده. مثلا شما باید از تپه‌های سختی بالا و پایین میرفتی تا به اون نقطه‌ای که اجساد وجود داشته برسی. از آقای لوگان بازجویی میکنن. لوگان میگه که من اون روز اصلا توی شهر نبودم، به شهر دیگه رفته بودم، کار داشتم و این مزرعه اصلا جایی نیست که من بخوام بهش سر بزنم، مگر اینکه بخوام برای شکار یا ماهیگیری بیام اینجا. همینطور آقای لوگان بهشون میگه که ببینید اینجا حالتی اینقدر بهش رسیدن سخته، خب دیگه خود پلیسا هم میدیدن دیگه، اما آقای لوگان داشته تاکید میکرده که ورودی دیگه ای نداره. گفته اونقدر اومدن به اینجا سخته که امکان نداره قاتل بچه ها رو نقطه دیگه ای به قتل رسونده باشه و اجساد رو حالا مثلا بغلش گرفته باشه یا کشیده باشه یا پشتش گذاشته باشه، آورده باشه اینجا انداخته باشه. این آقا تاکید میکنه که به نظر من قتل دقیقاً توی همین نقطه اتفاق افتاده. هیچ مدرکی علیه آقای لوگان پیدا نمیکنم، بنابراین آزادش میکنم و از لیست مظنونین خط میخوره. میرسیم به مظنون دوم. مظنون دوم مرد جوونی به نام آقای کلاین بوده. این آقای کلاین گویا توی اسنپ چت با یک اکانت فیک
با بچه‌های زیر سن قانونی چت و صحبت‌های جنسی می‌کرده، با تهدید ازشون عکس و فیلم می‌گرفته و یه جورهایی خب کودک آزار به حساب می‌اومده. توی لپتاپ و موبایل آقای کلاین کلی عکس و فیلم از بچه‌ها پیدا می‌کنن و چت‌هایی که رابطه داشته با بچه‌های دیگه. اما با اینکه توی اصلا از این طریق با آقای کلاین رسیده بودن که چت داشته با لیبی، اما مدرکی پیدا نمی‌کنن که کلاین با لیبی هم این آزار و اذیت‌ها رو انجام داده بوده. انگار که تازه می‌خواسته وارد اون بحث بشه، سر صحبت رو باز کنه، فرصتش رو پیدا نکرده. بنابراین کلاین به خاطر رابطه با کودکان محکوم میشه، مجرم شناخته میشه و میفته زندان، اما هیچ ارتباطی نمیتونن بین اون و قتل لیبی و ابی پیدا کنن. پس مظنون شماره 2 هم از لیست خط میخوره. چند تا مظنون دیگه خیلی جدی هم براشون پیش اومد که از زندانی هایی بودن که تحت آزادی مشروط بیرون زندان حضور داشتن و شباهت ظاهری به اون نقاشی داشتن که حالا ترسیم شده بوده به صورت حدودی از چهره قاتل، اما هیچ مدرکی برای اونها هم پیدا نمیشه که نمیشه. تیمی که داشتن روی این پرونده کار میکردن بیشتر از 100 تا مظنون رو ریز به ریز بررسی کردن. یعنی از تمام شهرهای اطراف هر کسی که سابقه آزار کودکان داشته، مشکوک بوده و کلاً یک بازی از زندگیش رو توی زندان بوده، اینا دونه به دونه بررسی کردن. اما متاسفانه هیچ مدرک اصلی یا معتبری که بتونه یک نفر از مظنون حداقل تبدیل به یک متهم کنه پیدا نکردن. این پرونده سرد میشه و اصطلاحاً دیگه میره جزو کولد کیس ها، به خاطر اینکه خب هیچ راهی به جایی نرفت تا میرسیم به سال 2022. سال 2022 چند تا عضو جدید وارد این تیم میشه که کارشون این بوده که کیس هایی که اینجوری سرد و حل نشده باقی موندن و حالا اینا بیان اثر بگیرن و دوباره بررسی کنن. اولین پرونده‌ای که این مامورها دستشون میگیرن پرونده قتل ابی و لیبی بوده. اینا میان میگن که خب تا الان و تیم قبلی توی این 5 سال تمام اون آدم‌هایی که یه سوء سابقه‌ای داشتن، یه ذره مشکوک بودن رو بررسی کرده. حالا ما بیایم با یه رویکرد دیگه به این پرونده نگاه کنیم و افرادی که ذره‌ای کسی بهشون شک نکرده ولی یه جایی توی این پرونده ردی ازشون وجود داره رو چک کنیم. منشی این تیم وقتی که داشته داده ها رو وارد سیستم می‌کرده، یک آقایی براش جلب توجه میکنه. این آقا که اسمش هست ریچارد آلن، روزی که پلیس اومده گفته که هر کسی که اون روز توی اون منطقه پل مونون حضور داشته بیاد و بگه و شهادت بده، این آقا اومده گفته که من اون روز اونجا بودم. و وقتی که مأمور ما ازش پرسیده که خب تو توی چه ساعتی اونجا حضور داشتی، این آقا یادداشت کرده بین ساعت 1 تا 3 ظهر. 1 تا 3 ظهر. و ما میدونیم که آخرین عکسی که از ابی منتشر شده ساعت 2:07 بوده. پس احتمالاً قاتل دقیقاً جنایتش رو بین ساعت 1 تا 3 انجام داده. خب تا همینجا به اندازه کافی ریچارد حتی اگه متهم نباشه، قاتل نباشه، میتونه یک شاهد خیلی مفید باشه که نادیده گرفته شده. و نکته بعدی اینه که وقتی از این آقا پرسیدن، که از ریچارد پرسیدن اون روز که چیز مشکوکی ندیدی، دختر رو ندیدی، آدم خاصی ندیدی، این آقا گفته که من از دور 3 تا خانوم دیدم که با هم دیگه درگیر بودن. وقتی بهش میگن که خب چجوری بود، لباسشون چی بود و اینا، ریچارد میگه که زیاد دقت نکردم، یادم نمیاد. اینا چیزهایی که ریچارد ثبت کرده بوده اون روز توی اداره پلیس. وقتی که منشی میاد این اطلاعات رو به اعضای تیم میده، اعضای تیم خب خیلی تعجب میکنن که واقعا وقتی که یک آدم توی این ساعت اونجا حضور داشته چرا نادیده گرفته شده. میرن به منزل آقای ریچارد و شروع میکنن به تحقیق کردن در موردش. ریچارد یک شهروند بسیار معمولی که تکنسین داروخونه بوده، با همسرش کار میکرده، بچه نداشتن و کلا یک زندگی بسیار بسیار معمولی داشتن بوده. هیچ سوء سابقه جنایی هم نداشته. پلیس خودشون رو میرسونن به منزل ریچارد، منزلش رو میگردن اما هیچی پیدا نمیکنن به جز یک اسلحه. اسلحه‌اش هم قانونی خریده بوده و مجوزدار بوده. اما این اسلحه رو همراه خودشون میارن به اداره پلیس، به عنوان مدرک نگه میدارن و به ریچارد هم میگن که از شهر حق نداری خارج بشی. حالا چرا اسلحه ریچارد رو برداشتن؟ برای اینکه با کمک تکنولوژی بالستیک بررسی کنن. ظاهرا توی صحنه جرم یک دونه گلوله شلیک نشده پیدا کردن
که انگار موقع باز و بسته کردن سلاح از داخلش افتاده بوده بیرون و جزء مدارک اصلی بوده. اما توی این 5 سال اونقدر اینا همش داشتن روی شواهد و مظنونین و این مجرمای سابقه دار فوکوس میکردن که آنچنان فرصتی پیش نیامده بوده که بخوان روی این گلوله مانور بدن. منهای این که تکنولوژی بالستیک بین سالهای 2020 تا 22 پیشرفت خیلی زیادی داشته، برای همینم الان میتونستن ازش کمک بگیرن. برای اونایی که ممکنه ندونن تکنولوژی بالستیک چیه، یه توضیح کوتاه بدم. تکنولوژی بالستیک کلاً کارش اینه که میاد روی سلاح‌ها و رفتار گلوله‌ها تحقیق میکنه، توسط میکروسکوپ‌های خاص، بررسی‌های دقیق تشخیص میده آقا این گلوله از کدوم اسلحه شلیک شده، چجوری رفتار کرده، از کدوم ور اومده، به کدوم ور رفته و اینا. الان که تکنولوژی پیشرفت کرده تو سال 2022 میخوان بیان ببینن که آیا اون گلوله‌ای که توی صحنه جرم پیدا کردن از داخل اسلحه این آقای ریچارد آلن افتاده بیرون یا نه. اینم بهتون بگم که توی مظنون‌های قبلیشون اونایی که اسلحه داشتن این بررسی‌ها روشون انجام شده بوده، اما خب به خاطر اینکه تکنولوژیش هنوز اونقدر پیشرفته نبوده راه به جایی نبرده و کلاً هم تطابقی پیدا نکرده بودن. وقتی که میان این گلوله رو آزمایش میکنن نتیجه میشه تطبیق 100%. و یعنی این گلوله دقیقاً از سلاح آقای ریچارد افتاده بیرون. روزی که رفته بودن خونه ریچارد رو بگردن، از خانومش میپرسن که این سلاح واسه کدومتون ازش استفاده میکنید و اینا. این خانومش میگه که این سلاح رو ما قانونی خریدیم، این هم مجوزش و فقط هم ریچارد ازش استفاده میکنه. بعد بهش میگن که میشه یه سر به کمد لباسهای ریچارد بزنیم. وقتی که داخل کمدش رو نگاه میکنن شلواری مشابه با شلواری که توی اون ویدیو پای اون مرد بوده رو هم میبینن. میبرن آزمایشگاه، اما چون زیاد شسته شده بوده و دیگه فیبری اصلا هیچی روی شلوار باقی نمونده بوده نمیتونن ازش به عنوان مدرک استفاده کنن. پس پلیس الان یک گلوله داره که میتونه ثابت کنه ریچارد روز قتل اونجا حضور داشته و 2 میخواد ردیابی دقیق دیجیتالی کنه از طریق موبایل ریچارد که این رو هم مدیون پیشرفت تکنولوژی هستیم. رد موبایلش رو میزنن و میبینن که بله اون ساعت دقیقاً آقای ریچارد حدود 1 کیلومتری از پل فاصله داشته که دقیقاً میشه منطقه‌ای که جسدها پیدا شدن، داخل مزرعه لوگان. و اینجوری بعد از 5 سال بالاخره یک متهم معرفی میشه. تاریخی که براش مشخص کرده بودن 11 نوامبر 2024. اینکه چرا 2 سال بینش فاصله افتاده به علت این بوده که یک بار علیرغم اینکه قاضی پرونده تاکید کرده بوده به وکلای ریچارد که ما نمیخوایم هیچ عکسی از اجساد، هیچ مدرکی از این جنایت به بیرون درس پیدا کنه، اما یکی از وکلا عکس رو به چند نفر نشون داده بوده و همین باعث میشه که قاضی وکیل‌ها رو برکنار کنه و خب این پروسه ذره طولانی تر میشه تا وکیل جدید وارد بشه، دوباره اون وکیل‌های جدید فرصت داشته باشن مطالعه کنن روی پرونده تا تاریخ برسه و اینجوری شده که تاریخ میشه 11 نوامبر 2024 که همین چند وقت پیش بوده. اما توی این 2 سال که ریچارد توی زندان بوده جالب بدونید که دادستان میگه این آقا 61 بار در طی 700 تماس تلفنی به مادرش، به همسرش و به دوستانش اعتراف کرده که این قتل رو انجام داده. منهای این توی زندان به هم سلولی‌هاش، کسایی که تو زندان باش رفت آمد داشتن و کسایی که مأمور مخفی بودن که برن از زیر زبونش حرف بکشن هم اعتراف کرده بوده. و اون آقایی که مخصوص فیلتر کردن تماس‌های تلفنی ریچارد بوده تا برای دادگاه سرجمعشون کنه، اون جاهایی که مثلا گفته که آره من این قتل رو انجام دادم، خب شما ببینید 700 تا مکالمه تلفنی از این مرد شنیده و دقیق هم داشته گوش میداده که کجاهاشو کات کنه. این آقا هم میگه که این صدا دقیقاً همون صداییه که میگه برید پایین تپه. تمام مدت وکلای ریچارد خیلی داشتن تلاشای خنده‌داری میکردن به نظر من که ریچارد رو بیگناه جلوه بدن. اولین حرفشون این بوده که احتمالاً یکی اسلحه ریچارد رو دزدیده. اگر ریچارد این قتل ها رو انجام داده بود بعد از 5 سال توی این شهر نمیموند. وقتی که این حرفشون قاضی رو قانع نمیکنه، حرف دومشون این بوده اینا کار یک فرقه بوده.
حالا بهتون میگم چرا ربطش دادم به فرقه. موقعی که جزئیات صحنه جامو بهتون بگم میگم چرا ربط داره. میگن کار یه فرقه بوده که دادستان و قاضی خب اینا هم رد میکنن، هیچ مدرکی نداشتن و فقط داشتن حرفای هپلی هپو میزدن و همینجوری این وکیل ها به هر دری میزدن که ریچارد رو تبرئه کنن و تیر آخری که میزنن اینه که میگن که شما ریچارد رو توی سلول انفرادی قرار دادید و تحت فشار روانی بالایی بوده، به خاطر همین اعتراف کرده. که قاضی میگه که ما اصلا ازش دوباره بازجویی نکردیم، این آقا خودش 61 بار تو تلفن فقط اعتراف کرده، که این حرفش هم راه به جایی نمیبره. هیئت منصفه 18 ساعت پشت سر هم فرصت مشورت داشتن. از حدود 1 هفته قبلش هم هیئت منصفه رو قرنطینه کرده بودن تا افکار عمومی جامعه روشون تاثیر نذاره و بتونن عادلانه نظر بدن. قبل از اینکه بخوام نتیجه مشورت هیئت منصفه رو بگم، بیایید یه ذره از جزئیات صحنه جرم براتون تعریف کنم. اول اینو بدونید که کلاً دادگاه‌های این پرونده علنی نبودن، به دستور خود قاضی صلاح نمیدونسته علنی باشن و هیچ گزارشگری، هیچ خبرنگاری، هیچ کس توی دادگاه حضور نداشته. این جزئیات رو ما از خانواده بچه‌ها شنیدیم که الان دارم براتون تعریف میکنم. مثل اینکه ریچارد با اسلحه از روی پل شروع میکنه به تهدید کردن بچه‌ها و هولشون میده که برن پایین و همونجوری پیاده میبردشون به اون نقطه مزرعه، یعنی 1 کیلومتر اینا رو پیاده راه میبرده تا رسونده به اون نقطه کوری که دید نداشته. لباسهای بچه‌ها رو از تنشون در آورده، کتکشون زده و بعد با یک چاقو شروع به بریدن گلوی بچه‌ها کرده. مثل اینکه ابی با توجه به تشخیص پزشکی قانونی قبل از اینکه گلوش بخواد بریده بشه به خاطر ضربه هایی که به سرش خورده بوده بیهوش شده بوده و درد شاید کمتری رو احساس کرده. اما متاسفانه لیبی تا لحظه آخر هوشیار بوده و حتی دفعات زیادی این بچه تقلا کرده که با دست جلوی خونریزی رو بگیره، اما موفق نشده. بعد از اینکه بچه‌ها رو به قتل رسونده، مجددا لباس‌هاشون رو تنشون کرده، به اجسادشون یک فرم عجیبی داده و با چوب روشون رو پوشونده. روی جسد ابی رو شکل ستاره گذاشته و روی جسد لیبی رو شکل ای بزرگ انگلیسی دیگه. به خاطر همین هم اون وکیلش داشت هی جلز و ولز میزد که اینا قتلش مال آیین و یه فرقه خاصه، به خاطر همین شکل نمادین چوب ها، که من فکر میکنم این کار رو هم عمدن ریچارد انجام داده، چون دقیقا به همچین روزی فکر میکرده که اگر کسی بخواد شک کنه وقتی یه همچین حالت نمادینی روی اجساد میبینه فکر میکنه کار یک فرقه خاصه و احتمالاً خطر گیر افتادنش کم میشه. تجاوز نشده بوده که این خودش خب خیلی عجیب بوده. اما یکی از همسلولی های ریچارد میاد توی دادگاه و شهادت میده، میگه که وقتی ازش پرسیدم که چرا بهشون تجاوز نکردی، مگه تو اصلا هدفت از اول تجاوزه به این دوتا بچه نبود؟ ریچارد گفته که میخواستم تجاوز کنم، اصلا به خاطر همینم اول لباساشون رو در آوردم، اما یک ماشین از اون دور رد شد، یک ون سفید از اون جاده بالایی رد شد و من ترسیدم و سریع کشتمشون و کارشون رو تموم کردم. اصلا نمیشه تصور کرد که این دوتا بچه اون لحظات چی کشیدن، چه ترسی رو تجربه کردن. اما حکم هیئت منصفه. سرگروه هیئت منصفه میاد و توی دادگاه اعلام میکنه که ما 100% با توجه به مدارک، شواهد، فیلم ها ریچارد رو قاتل و مقصر میدونیم. بعد از اینکه هیئت منصفه رأی خودشون رو اعلام میکنن، این وظیفه قاضیه که تعداد و شدت سالهای مجازات رو تعیین کنه. برای تعیین دقیق مجازات و حکم ریچارد تاریخ 20 دسامبر، یعنی یک دادگاه دیگه 20 دسامبر چند وقت دیگه تشکیل میشه و توش حکم خونده میشه. اما چیزی که الان قطعیه و ما میدونیم اینه که ریچارد قاتل این دوتا بچه بوده و قرار محاکمه بشه. حداقل حکمی هم که کارشناس‌ها تخمین زدن قاضی بهش میده 130 سال زندان بدون آزادی مشروطه. اما تا 20 دسامبر باز هم صبر میکنیم تا ببینیم حکم قطعی چی میشه و بعد من توی کامنت های همین پست دوباره میام اعلامش مینویسمش و پین میکنم کامنتشو. اما احتمال 99% همین 130 سال حبس بدون هیچ آزادی مشروطی.
یک سوالی که مطمئنم توی کامنت ها ازم خواهید پرسید، چون توی اینستاگرام بارها این سوال رو از من پرسیدن، اینه که چرا مجرمین و قاتلین به صحنه جرمشون برمیگردن، یا کلا چرا خودشون رو دخالت میدن توی روند حل پرونده. مثلا ما توی این پرونده قتل‌های دلفی داریم میبینیم که ریچارد جزو اولین آدم‌هایی بوده که به اداره پلیس میره و اعلام میکنه که اونجا حضور داشته. این از نظر روانشناسی میتونیم به 2 تا علت اختصاصش بدیم. اولش اینه که قاتل‌ها اون لحظه‌ای که دارن این جنایت رو انجام میدن یک هیجان بالا یا حتی گاهی استرس بالایی رو دارن تجربه میکنن. بنابراین هر چقدر هم که اون لحظه داشته باشن با خودشون فکر میکرده باشن که من مدرکی از خودم به جا نمیذارم، فردای اون روز ممکنه به خودشون شک کنن. به همین علت برمیگردن تا صحنه جنایت رو چک کنن ببینن چیزی جا گذاشتن یا نه، که خب طبیعتا مجبورن خودشون رو مثل مردم عادی و کنجکاو اون اطرافا مثلا جا بدن. علت دوم اینه که میخوان از نزدیک روند حل شدن پرونده رو دستشون داشته باشن و با حضور و رفت آمدشون توی اداره پلیس به این بهونه بفهمن که پرونده داره چطور پیش میره، آیا به گیر افتادنش نزدیک شده یا هنوز کسی نمیدونه، و بتونه برای قدم بعدیش تصمیم بگیره. این 2 تا علت که از اصلی ترین عللی هستن که قاتلین به صحنه جرمشون برمیگردن و یا توی پرونده هاشون دخالت میکنن. اینم از پرونده قتل‌های دلفی که از پرونده حل نشده بالاخره تبدیل شد به یک پرونده حل شده و مختومه. امیدوارم روح لیبی و ابی معصوم شاد باشه. نهایتا هم مثل همیشه مواظب خودتون و عزیزانتون باشید. تا ویدیوی بعدی، خدا.